سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با ریباکس یک بازی با موضوع پرواز در خدمت شما هستم. بازی فرست این فلایت. این بازی در سال 2023 عرضه شده و طراحان اون متیو اوملی و بن راست هستند. همینطور کار تصویرسازی این بازی رو توماش بوگوش و املیا سلز انجام دادن. در دسته که ویدیو داره ضبط میشه رنک اوورال بازی 1944 هست و در دسته استراتژی 959. امتیاز 7.5 و سختی 2.3 از 5. در بازی فرست این فلایت شما در نقش اولین های صنعت هواپیمایی باید هواپیمای خودتون رو بسازید، اون رو آپگرید کنید و در نهایت به پرواز در بیاریدش. هر کسی که بتونه پرواز طولانی تری رو با هواپیماش داشته باشه در نهایت برنده بازی هست. این بازی یک بازی دک بیلدینگ هست با چاشنی پرشورلاک و امروز نسخه کالکتورزش اینجاست تا با هم بررسیش بکنیم. بدون فوت وقت بریم ببینیم داخل این باکس چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ ریباکس بازی فرست این فلایت. باکس اول با هم چک بکنیم. همونطور که گفتم این نسخه کالکتورز هست. همونطور که میبینید یک در واقع حالت طلاکوب داره روی باکس. این نقشه روی باکس هست. در سمت چپ این نقش رو داریم که همچنان حالت طلاکوب رو میتونید ببینید. در سمت راست هم این حالت هست، یک طرف به صورت افقی، یک طرف به صورت عمودی. در بالا و در پایین باکس و همینطور پشت باکس که باز طبق معمول نمایی از چیدمان بازی و قطعاتی که در داخل باکس هست. بازی طبق اطلاعاتی که روی باکس نوشته شده 1 تا 4 نفره هست، برای بالای 12 سال طراحی شده و بین 45 تا 75 دقیقه زمان لازم داره برای بازیش. خب بریم ببینیم داخل باکس چه خبره. توی درب هیچ چیزی نیست. یک برگه اینجا هستش که در واقع تبلیغات بقیه بازی هاست. کنار بذاریم. باکس رو که باز میکنید یک شیتی اینجا هست که یک سری برچسب داره. اینو من میذارم کنار، بعد به شما نشون خواهم داد که کجا استفاده میشه. دفترچه بازی دفترچه کاملیه، خوب توضیح داده، کامپوننت رو گفته، چیدمان رو گفته، فازهایی که باید توی بازی در واقع انجام بشه، اکشن هایی که توی بازی هست، مثال های خیلی خوبی زده. دفترچه پربرگیه به نسبت برای همچین بازی، ولی یک بار که بخونید کاملا در واقع دستتون میاد. این قسمت آخر هم بیوگرافی شخصیت هایی هستش که کاملا واقعی بودن و اینجا آورده که به نظرم خیلی جذابه. و این برادران رایت و این هم یک کویک رفرنس هست که در انتهای دفترچه برای شما گذاشته. بازی خیلی ساده است، واقعا بازی سختی نیست. یک بورد درو داره اینجا. من این باکس رو بذارم کنار که به این ترتیب در واقع شما میتونید ببینیدش. در یک طرف مخصوص 4 نفر هست و در سمت دیگه مخصوص 1 تا 3 نفر. موقعی که 4 نفر بازی میکنید در واقع یه مقداری لوکیشن ها تعدادشون و عملکردشون یه مقدار متفاوت تر میشه، ولی همونطور که میبینید بورد خوش رنگیه، جذابه. خب اینو بذاریم کنار و برگردیم دوباره سراغ باکسمون. 4 تا پلی بورد داریم که جنس خیلی خوبی دارن. بذارید در مورد بورد هم بگم. بورد همونطور که می‌بینید جنس خوبی داره، خیلی بورد ضخیمی نیست ولی کاملا قابل قبوله، یعنی کیفیت تو جنس خیلی خوبی داره. یه بافت بسیار ریزی هم روی خود بورد هست. پلی بورد ها مقواست، مقوای بسیار ضخیمیه و کاملا همونطور که می‌بینید خیلی راحت خم نمیشه، ولی مقواست به اصالت. در پشتش این نقش رو داریم و در روش این نقش رو. هر 4 تا هم یکی هست، هیچ قابلیت اضافه هیچ کنون از اینها ندارن. 4 تا. یک برگه مختص بازی سولو اینجا هست که موارد مربوط بازی سولو رو داره و بعد وارد خود باکس میشیم. باکس 2 تا اینسرت به این ترتیب داره. این کارت ها خود به هم ریخته، من اینا رو مرتب کنم. 2 تا اینسرت اینجا هست که اول بریم از اینسرت روی شروع کنیم. من باکس و کابل بذارم کنار و یه خوردم نزدیک شم که راحت تر بتونیم با هم ببینیم. خب
همونطور که گفتم این نسخه کالکتورز هست. تفاوتش، یکی از تفاوتش در واقع این سکه های فلزی هست که همونطور که میبینید در یک طرف نقش یک هواپیما و در سمت دیگه این نقش رو داره. سکه های خیلی جذابیه، ضخامت و جنس خیلی خوبی داره. همونطور که میبینید من این رو توی کیسه گذاشتم که خیلی سر صدا نکنه موقعی که باکس حرکت میکنه. همونطور که قبلا هم گفتم مکانیزم بازی در واقع دک بیلدینگ هست با یه چاشنی پوشور لاک و ما یک دسته کارت های متنوعی توی بازی داریم که این دسته کارت ها بک همشون همین هست، همین بک رو دارن همگی، ولی در قسمت های مختلف. یک دسته خیلی بزرگی از این کارت ها که اینجا 2 تا در واقع قسمت رو در این سرت به خودش اختصاص داده، کارت گلایت هستن که در واقع شما رو یک خونه جلو میبرن و در واقع یک واحد میتونم بگم به پرواز شما اضافه میکنن. کارت های خیلی زیادی هستن، بزرگترین دسته کارت ها همینه، همشون نقششون همین هست همونطور که میبینید. و اینجا شاید بهتر بشه که این داستان برچسب رو هم با شما در میون بذارم. همونطور که میبینید این قسمت من بیارم نزدیک به شما نشون بدم برای اینکه هر کدوم از این دک ها مشخص باشه که در واقع چه چیزی هست درش و شما راحت‌تر بتونید پیدا کنید. یک سری برچسب اینجا تعبیه شده که شما اینها رو اینجا میچسبونید و دیگه مشخصه کاملا که هر کدوم از این خانه ها همونطور که میبینید چه کارتایی درش قرار میگیره، چون همه کارتا به پشت هست و همه دکا بکشون یکی هست. به این ترتیب خیلی راحت قابل تشخیص میشه. یک سری کارت دیگه هست که در واقع یک میتونم بگم که مشکل یا یک اشکال در پرواز شماست و اینها اشکالات بیسیک هستن. یک اشکال رو توی روند پرواز شما ایجاد میکنن. باز این کارت هم همه در واقع نقششون همین هست. این هم از این. برگردیم بیایم این سمت. دک بعدی همون اشکالات هست، منتها این اشکالات متفاوته. در واقع 4 تا دسته 7 تایی هست. یکی با این دک، در واقع با این نقش که هر کدوم از اینها یک افکتی داره، در واقع کار شما رو خراب میکنه، یک مشکلی در پرواز شما وجود میاره، منتها هر کدوم یک راه حلی براش هست و این راه حل با هم دیگه متفاوته. هر کدومشون موقعی که تعمیر میشن یک بنفیتی اینجا بهتون میدن در صورت تعمیر شدن و همونطور که این هم همینطور و همونطور گفتم در واقع این کارت هایی که میتونم بگم خسارات پیشرفته تر هستند میتونه از دک شما بیاد بیرون، ولی خسارات بیسیک همواره تو دک شما میمونه. این هم از این یکی. این 4 تا در واقع دک 7 تایی هست، 28 کارت. کارت بعدی این کارت هست که این هم باز همشون یکی هست و خاصیتی که داره این که به شما یک واحد اضافه میکنه. شما وقتی این کارت رو بازی میکنید یک کارت بیسیک به کارتتون اضافه میشه، به مسیرتون اضافه میشه و عملا این کارت ارزش 2 خواهد گرفت. خب و یه سری کارت هم اینجا هست که کارت آپگرید هست. نقشاش با هم دیگه متفاوته. اجازه بدید من نشونتون بدم. این کارت شماره 2 هست که در واقع 2 واحد به پرواز شما اضافه میکنه. کارت شماره 3، کارت شماره 4 و کارت شماره 5 که خب از کارت شماره 5 فقط 4 تا در بازی هست. برای من کارت بسیار با ارزشیه و خب خیلی خیلی ممکنه که حتی بازی رو تغییر بده. این مجموعه کارت هایی است که در واقع شما به صورت بیسیک باشون کار میکنید و پرواز شما رو شکل میده. بریم سراغ در واقع اینسرت بعدی که این پایین هست. بذارید من اینم بیارم بیرون. کف باکس هم هیچ چیزی نیست. اینم بذاریم اینجا و بعد بیاریم قسمت. خب بریم سراغ خلبان ها، در واقع شخصیت هایی که توی بازی وجود دارن. یکی از تفاوت هایی که باز نسخه کالکتورز با نسخه ریتیل داره این هستش که بذارید من کارت مشابهش رو پیدا کنم که
همون رو به شما نشون بدم. خب این کارت نسخه کالکتورز هست و این کارت نسخه معمولی. در پشت اینها در کارت نسخه معمولی هیچ افکتی نیست، ولی کارت نسخه کالکتورز همونطور که می‌بینید طلاکوب هست و این تفاوت رو داره. خب شخصیت هایی که در داخل بازی هستند، بذارید من یه خورده نزدیک‌تر شم که راحت‌تر بتونم به شما نشون بدم. یک سمت در واقع معمولی دارن و شما وقتی که از یک مسیری دورتر میرید این شخصیت در واقع آپگرید میشه و قابلیتش تفاوت خواهد کرد. این شخصیت هم تو گفتم کاملا واقعی هستن. در تاریخ پرواز اسمشون به عنوان اولین ها ثبت شده، برادران رایت و بقیه‌ای که هستن و از این نظر میشه گفتش که حالا یه مقداری هم شاید حس تماتیک به بازی بده. هر کدوم از اینها یک قابلیتی دارن و این قابلیت در مسیرهای دورتر میتونه ارتقا پیدا کنه، امتیاز بیشتری بهتون بده، سکه بیشتری بهتون بده در طول بازی که بتونید راحت‌تر تعمیرات رو انجام بدید و کارهایی که باید انجام بشه. شخصیت بعدی خب یک سری کارت دیگه هم اینجا هست که در واقع کارت های دیسنت هست و وقتی که شما دیگه نمیخواید بازی بکنید، در واقع خطاها یا مشکلات در پرواز شما زیاد شده و به هر ترتیبی شما میخواید این پرواز رو تموم بکنید، این کارت دیسنت رو بازی میکنید. بعد از این کارت 2 کارت دیگه بازی میکنید. اگر که هیچ خطای اتفاق نیفته یا اگر خطا به اون تعدادی که باید برسه نرسه که خب شما 5 حرکت در واقع میگیرید، ولی اگر بعد از بازی کردن کارت دیسنت به هر طریق شما سقوط بکنید، در واقع خود این کارت دیسنت هم به عنوان 2 تا خطا در نظر گرفته میشه. یکی از این شخصیت ها یک کارت دیسنت مربوط خودش داره که به جای 5 حرکت و 2 تا اشکال 8 حرکت و 6 اشکال در واقع داره که موقعی که شما با اون شخصیت بازی میکنید که ایشون هستن، کارت دیسنتی که بازی میکنید این کارت هست به جای کارت معمول. خب این هم از شخصیت ها و کارت های دیسنت. بریم سراغ این میپل ها. این میپل های نسخه معمولی هست که بذارید من نشونتون بدم. یک سری در واقع میپل خلبان هست به این ترتیب که در پشت رو یک نقش رو داره. چوب بسیار ضخیمیه، کیفیت خیلی خیلی خوبی دارن. یک سری هم میپل هواپیما هست و اینها. یک سری میپل دیگه هم هست که اجازه بدید من توی دفترچه یه نگاهی بکنم چون اسمشون رو فراموش کردم. خب یه سری دیگه هم در واقع برای رکورد پرواز استفاده میشه که این میپل ها هست که برای هر بازیکن شکلش متفاوته و در واقع یه ران ترکر هم میتونم بگم داریم که این هست. این مربوط میشه به کامپوننت نسخه معمولی. در نسخه کالکتورز در واقع این میپل خیلی بزرگ با این ضخامت زیاد جایگزین این ورژن قبلی شده. بقیه آیتم ها من خیلی مطمئن نیستم که این حالا کالکتورز هست یا دیلکس هست، همه قطعات پلاستیکی شده، ولی یه وقتی واقعا شاید با اون میپلای چوبی بازی کردن حس بهتری بده، شاید هم نه، ولی به هر صورت این میپل های چوبی تبدیل شدن به این 4 تا در واقع استندی اینجوری بگیم پلاستیکی که خب از این نظر جذابن، از این نظری هم شاید میگم اون میپلای چوبی بهتر باشن. به هر صورت این تغییر در نسخه کالکتورز هست. اگر شما نسخه کالکتورز رو بگیرید این در واقع استندی ها یا این میپل ها جایگزین میشن با میپل های چوبی.
و در مورد اون در واقع میپل های رکورد، این جایگزین اتفاق میفته. همونطور که میبینید، حالا باز اینا شاید جذاب‌تر باشن یه مقداری، این جایگزین این میشه. در مورد آبی این اتفاق میفته، این جایگزین میشه اینجا که همونطور که میبینید در نوع خودش جالبه. خب یا در مورد زرد مثلا این اتفاق میفته، این زیر این هواپیما هست و اینم روی این هواپیما به این ترتیب. و در مورد بنفشه که میشه این یکی از تغییراتی است که در نسخه کالکتورز به نسبت نسخه معمولی اتفاق میفته. این هم از این. باز در مورد اون برچسب ها، شما 3 دسته کارت دارید که یک دسته کارت مهارت هست، یک دسته کارت تکنولوژی هست و یک دسته کارت فرند هست که در واقع کمک میکنن به شما که این برچسب ها باز میاد اینجا برای اینکه راحت‌تر بتونید این کار رو انجام بدید، در واقع چیدمان کنید و راحت‌تر بتونید منیج کنید. باز من نزدیک بشم. یه دسته کارت اسکیل هست، کارتایی هستش که از هر کدوم چند تا توی بازی هست، بعضیش 2 تاست، بعضی 3 تا، هر کدوم یک قابلیتی رو به شما میده و این قابلیت در بعضی موارد قابل تکراره. شما میتونید در هر راندتون از این استفاده بکنید. 2 تا از این کارت هست. کارت بعدی که میشه این، باز 2 تا هست. مثلا این به عنوان مثال میگه که اگر 4 تا حرکت داشتید بدون اینکه خطایی داشته باشید، میتونید یه دونه اضافه کنید به حرکتتون، یا اگر 7 تا حرکت بدون خطا داشتید میتونید 2 تا حرکت اضافه کنید. 2 تا کارت در واقع بیسیکی 1 اضافه کنید به حرکت نهاییتون. این میگه یه دونه از کارت یکی تو حذف کن و در واقع دست کارت تو بر بزن. یه وقتا این خیلی مورد استفاده است. یا این میگه که 4 تا کارت از روی دکت بردار، 2 تاش رو بر بزن توی کارت، که خب وقتی شما 4 تا برمی‌دارید اگر خطا داشته باشید میتونید اون کارت‌های خطا رو به نحوی در واقع حالا به زیر بدید، شاید یه خود بتونید پرواز بیشتری داشته باشید. یا میگه 3 تا کارت بردار، هر جوری که دوست داری بذار دوباره. باز میتونید اگر یه کارت خطا باشه و 2 تا کارت، اون کارت خطا رو بذارید به عنوان سومین کارت روی دسته، 2 تا کارت رو بکشید و بعد بازیتون رو تموم کنید مثلا. یا اگر که کارت خطاتون زیاد باشه همون موقع کارت رو در واقع پروازتون رو تموم کنید که فقط اون 2 تا کارت یک بیاد و دیگه کارت خطا نداشته باشید. بنابراین بسیار اینا مهمن. و همینطور این کارت و این هم آخرین کارت که از هر کدوم 3 تا هست. 2 تا از این کارت ها 2 تا کارت هست. یه سری دسته کارت تکنولوژی هست که در واقع یک قابلیت رو به صورت بی‌نهایت به شما میده. کارت های اسکیل هر بار که استفاده میکنید 90 درجه میچرخونیدش، به معنی اینکه دیگه قابل استفاده نیست مگر با یک قابلیت دیگه بتونه شارژ بشه. ولی در مورد کارت های تکنولوژی این اتفاق نمیفته. این کارت ها تو طول پرواز شما دائمی هستن. از هر کدوم 2 تا توی بازی هست که شما میتونید در واقع این رو از اون بازار بازی تهیه بکنید و اضافه کنید به مجموعه جلوتون، در واقع اون بوردی که دارید، و ازشون در مواقع لازم استفاده بکنید. مجموع اینها باعث میشه که اون شانس رو بشه بسیار خوب کنترل کرد و شما خیلی در مورد شانس اذیت نمیشید اگر که به درستی بازی کنید، به درستی این کارت ها رو بخرید، بهشون بی توجه نباشید. ببینید مثلا این کارت خیلی جذابه. میگه اولین باری که شما یه دونه کارت اکسپو از اینا اکسپریانس میکشید، در واقع توی بازیتون میاد، یه دونه کارت یک هم اضافه کنید و یکی از اسکیل هایی رو که استفاده کردید رو دوباره ریست کنید. خب این خیلی کارت ارزشمندیه. اینم از این. بریم سراغ کارت های فرند. کارت های فرند هم همینطور یک در واقع قابلیت دائمی به شما میدن و شما میتونید ازشون استفاده بکنید. اینا دیگه کاملا منحصر به فرد هستند
و از هر کدوم هم یک دونه توی بازی وجود داره. مثلا حالا توی بازی یک مفهومی به اسم تایم هست. این میگه که در نوبتتون 2 تا تایم بده و یه دونه کارت آپگرید بردار، که این خب باز کارت ارزشمندی میتونه باشه. یا میگه در هنگام پرواز 2 تا کارت 1 به پروازت اضافه کن و وقتی شما این کارت های 1 رو اضافه میکنید، همون کارت هایی که بیشترین دسته رو داشتن، این در واقع وارد دک شما میشه. یا این خودش کارت بسیار مهمیه، میگه تو هر لوکیشنی که میری، هر لوکیشن دیگری رو که بخوای میتونی کپی بکنی، که خب این جذابه. و آخرین کارت. خب این هم از این. من فعلا این میپل ها رو میذارم اینجا. جای خیلی خوبی داره، سینی بسیار بزرگی داره. منتها اگر توی مشمش نذاری در واقع سر و صدای زیادی هم خواهد کرد. این میاد اینجا به این ترتیب و این ست دوم هم میاد سر جای خودش. یه خورده بریم عقب‌تر. خب و سکه هایی که هست که من سکه ها رو فعلا میذارم هم اینجا. به نظر من جذابترین قسمت در واقع نسخه کالکتورزش سکه ها هست و شاید خود باکس که به هر صورت تلاکوب فولد این جذابش میکنه. و این هم از بازی فرست این فلایت. بازی بسیار جذابیه، بازی نسبتا سریعه، خیلی هیجان داره. در ترن‌های آخر همه سر پا وای میستن دیگه روی بازی و مسلط میخوام باشن، میخوام ببینن چه اتفاقی میفته. برای این پیشنهاد میکنم حتما که این بازی رو هر جایی که تونستید تستش بکنید. بازی خیلی خیلی هیجان انگیز و خوبیه. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید. اگر که نظری دارید یا اگر تجربه‌ای از این بازی دارید در کامنت ها برامون بنویسید. میدونید که تک تک کامنت ها رو جواب میدم و مثل همیشه خوب باشید.